ترانه داوود، سرود تقدیسی خوانه. تو را ای خداوند تکبیر می نمایم، زیرا که مرا رها کردی و دشمنانم را بر من شادکام نگرداندی. خداوندا خدای من، سوی تو استغاثه بردم و مرا شفا دادی. خداوندا جانم را از دوزخ برآوردی، مرا زنده کردی تا که به قبر فرود نآیم. خداوند را بسرایید ای پارسایان او و ذکر قدسیت او را حمد گویید. زیرا که غضب او یک لحظه است و حسن توجه او در ظرف یک زندگانی. بیگاهی گریه مسکن می گیرد ولیکن پگاهی شادمانی. و من در نیکروزی خود می گفتم هرگز فرو نخواهم غلطید. خداوندا با حسن توجه خود کوه مرا قوت بخشیده ای. اما چون روی خود را پنهان کردی هراسان شدم. سوی تو ای خداوند می خوانم و پیش خداوند خود زاری می کنم. از خون من چی فایده وقتی که به گور فرود آیم؟ آیا خاک تو را شکرانه می گوید؟ آیا راستی تو را به زبان می آورد؟ بشنو خداوند و به من مرحمت نما. خداوندا مددگار من باش. ماتمم را برای من به رقص مبدل کرده ای، پلاسم را کشیده کمرم را به شادی بسته ای، تا که نفسم تو را بسراید و خاموش نشود. خداوندا خدای من، تو را حمد خواهم گفت تا ابد.